نام من آیشه است و 30 سال هستم. از سایبریای روسیه هستم. من در یک خانواده عیسوی متولد شدم، اما گفتم میتونم که خانواده من بسیار مذهبی نبودن. یعنی یک عیسوی بسیار عادی بودم. او زمان من هیچ درباره اسلام نمیدانستم، به خاطر که در کشور من مسلمان ها زیاد نیستن و متاسفانه کدام دوست و آشنا نداشتم. من فقط یک دفعه دبی آمدم و از دین اسلام آگاه شدم و در اونجا در موردش فهمیدم. چیزی که مرا به طرف اسلام کشان، گفتم میتونم که رفتار مسلمان ها بود، هدف زندگیشان، طرز برخورد آنها با فامیل هایشان، پس چیزی نبود که زود اتفاق افتاده باشه. راستش 2.5 سال میشه، اما آهسته آهسته از مسلمان ها، از دوستای خود، از همکارای خود با اسلام بسیار انس گرفتم. یگانه دلیلی که من زود تصمیم نگرفتم این بود که من در ترکیه دوستا و همکارای داشتم که اونا مسلمان بودن، اما کسی را نمیشناختم که هر روز در زندگی ما مرا راهنمایی کنه و راه به من نشان بده. اما این چیز اندک معلوم میشه، اما بسیار یک مسئله بسیار بزرگ در زندگی من است، به خاطر که من همیشه فکر میکردم که روی آوردن به اسلام این است که بله من قبول میکنم، اما کارهایی که در گذشته میکردم ادامه میدم. من بسیار خوب درک کردم که من میخوایم به بهترین شکل پیروی کنم و به خاطر این به کسی نیاز دارم که در این راه مرا کمک کنه. گفتم میتونم بالای مسائل بسیار مهم مثل خانواده، والدین بیشتر متمرکز شدم. راستش گفتن نمیتونم که در گذشته متوجه والدین خود نبودم، متوجه بودم، اما حالا از مسلمان ها، از صنفای خود و از خواهرایی که با من هستند بیشتر یاد گرفتم. پیام من برای اونا این است که هر کس باید درک کنه و هر کس باید انجام بده. هر شخص باید بدانه که والدین چقدر در زندگی ما مهم هستند. در کارهای خود کوشش میکنم تا یگان کار خوب انجام بدم، نه که وقت خود از ضایع بسازم. کوشش کنید تا درباره اسلام زیادتر بدانید. کوشش کنید کسانی را پیدا کنید که شما را کمک کرده بتانند. دوست و همکار مسلمان پیدا کنید و انشالله شما مطمئن میشین که بسیاری تصمیم خوبی بوده که شما گرفتین.